به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتاب بسیار زیبایی میخوایم شروع کنیم. اشعار حافظ جان که میدونم همتون حتما یک کتاب حافظ توی خونه هاتون دارین و در مناسبت های مختلف، بی مناسبت، شب، روز، صبح، هر موقع که دلتون بخواد میتونین باز کنید. کتاب اشعار اینقدر زیباست که هر شعرش دنیایی از شگفتی ها رو در بر داره. کتابی که در اختیار من هستش از نسخه محمد قزوینی و دکتر قاسم غنی هستش، با مقدمه از پژمان بختیاری به خط امیر فلسفی. امیدوارم از این اشعار لذت ببرید و اینقدر شعرهای زیبا زیاد داره که من نمیدونستم کدوم انتخاب کنم و سراغ معروفترین هاشون رفتم. با من همراه باشید. الا یا ایها الساقی ادرک اسن و ناولها، که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکلها. هوای نافعی کاخر صبا زان طره بگشاید، ز تاب جعد مشکینش چه خون افتاد در دلها. مرا در منزل جانان چه امن عیش، چون هر دم جرس فریاد می دارد که بربندید محملها. به می سجاده رنگین کن گرت پیر مغان گوید، که سالک بی خبر نبود ز راه و رسم منزلها. شب تاریک و بیم موج و گردابی چنین هایل، کجا دانند حال ما سبکباران ساحلها. همه کارم ز خودکامی به بدنامی کشید آخر، نهان کی ماند آن رازی کزو سازند محفلها. حضوری گر همی خواهی ازو غایب مشو حافظ، متی تا املق من تهوی دع الدنیا و احملها. میریم برای شعر بعدی. دل میرود ز دستم صاحب دلان خدا را، دردا که راز پنهان خواهد شد آشکارا. کشتی شکستگانیم ای باد شرطه برخیز، باشد که باز بینیم دیدار آشنا را. 10 روز مهر گردون افسانه است و افسون، نیکی به جای یاران فرصت شمار یارا. در حلقه گل و مل خوش خواند دوش بلبل، هات الصبوح غبوا یا ایها السکارا. ای صاحب کرامت شکرانه سلامت، روزی تفقدی کن درویش بینوا را. آسایش دوگیتی تفسیر این 2 حرف است، با دوستان مروت با دشمنان مدارا. در کوی نیکنامی ما را گذر ندادند، گر تو نمیپسندی تغییر کن قضا را. آن تخت که صوفی الخبائثش خواند، اشهی لنا و اهلی من قبلة العذارا. هنگام تنگ دستی در عیش کوش و مستی، کین کیمیای هستی قارون کند گدا را. سرکش مشو که چون شمع از غیرتت بسوزد، دلبر که در کف او موم است سنگ خارا. آینه سکندر جام می است بنگر، تا بر تو عرضه دارد احوال ملک دارا. خوبان پارسی گو بخشندگان عمرند، ساقی بده بشارت رندان پارسا را. حافظ به خود نپوشید این خرقه میالود، ای شیخ پاک دامن معذور دار ما را. بریم برای شعر بعدی.
رواق منظر چشم من آشیانه توست، کرم نما فرودا که خانه خانه توست. به لطف خال و خط از عارفان ربودی دل، لطیفه های عجب زیر دام و دانه توست. دلت به وصل گل ای بلبل صبا خوش باد، که در چمن همه گلبانگ عاشقانه توست. علاج ضعف دل ما به لب حوالت کن، که این مفرح یاقوت در خزانه توست. به تن مقصرم از دولت ملازمتت، ولی خلاصه جان خاک آستانه توست. من آن نیم که دهم نقد دل به هر شوخی، در خزانه به مهر تو و نشانه توست. تو خود چه لعبتی ای شهسوار شیرین کار، که توسنی چو فلک رام تازیانه توست. چه جای من که بلغزد سپهر شعبده باز، از این حیل که در انبانه بهانه توست. سرود مجلست اکنون فلک به رقص آرد، که شعر حافظ شیرین سخن ترانه توست. بریم برای ترانه زیبای بعدی. تند به ناز طبیبان نیازمند مباد، وجود نازکت آزرده گزند مباد. سلامت همه آفاق در سلامت توست، به هیچ عارضه شخص تو دردمند مباد. جمال صورت و معنی ز امن صحت توست، که ظاهرت دژم و باطنت نژند مباد. در این چمن چو درآید خزان به یغمایی، رهش به سرو سهی قامت بلند مباد. در آن بساط که حسن تو جلوه آغازد، مجال طعنه بدبین و بدپسند مباد. هر آن که روی چو ماهت به چشم بد بیند، بر آتش تو به جز جان او سپند مباد. شفا ز گفته شکرفشان حافظ جو، که حاجتت به علاج گل و گلاب و قند مباد. دیریست که دلدار پیامی نفرستاد، ننوشت سلامی و کلامی نفرستاد. 100 نامه فرستادم و آن شاه سواران، پیکی ندوانید و سلامی نفرستاد. سوی من وحشی صفت عقل رمیده، آهو روشی کبک خرامی نفرستاد. دانست که خواهد شدنم مرغ دل از دست، وز آن خط چون سلسله دامی نفرستاد. فریاد که آن ساقی شکرلب سرمست، دانست که مخمورم و جامی نفرستاد. چندان که زدم لاف کرامات و مقامات، هیچم خبر از هیچ مقامی نفرستاد. حافظ به ادب باش که واخواست نباشد، گر شاه پیامی به غلامی نفرستاد. امیدوارم که تا اینجا لذت برده باشید و میریم برای شعر بعدی. مژده ای دل که دگر باد صبا باز آمد، هدهد خوشخبر از طرف صبا باز آمد. برکش ای مرغ سحر نغمه داوودی باز، که سلیمان گل از باد هوا باز آمد. عارفی گو که کند فهم زبان سوسن، تا بپرسد که چرا رفت و چرا باز آمد. مردمی کرد و کرم لطف خدا داد به من، کان بت ماهرخ از راه وفا باز آمد. لاله بوی می نوشین بشنید از دم صبح، داغ دل بود به امید دوا باز آمد.
چشم من در ره این قافله ره بمان، تا به گوش دلم آواز درا باز آمد. گرچه حافظ در رنجش زد و پیمان بشکست، لطف او بین که به لطف از در ما باز آمد. امیدوارم که خیلی لذت برده باشید و کیف کرده باشید. ترسم که اشک در غم ما پرده در شود، وین راز سر به مهر به عالم سمر شود. گویند سنگ لعل شود در مقام صبر، آری شود ولیک به خون جگر شود. خواهم شدن به میکده گریان و دادخواه، که از دست غم خلاص من آنجا مگر شود. از هر کرانه تیر دعا کرده ام روان، باشد که از آن میانه یکی کارگر شود. ای جان حدیث ما بر دلدار بازگو، لکن چنان مگو که صبا را خبر شود. از کیمیای مهر تو زر گشت روی من، آری به یمن لطف شما خاک زر شود. در تنگنای حیرتم از نخوت رقیب، یارب مباد آنکه گدا معتبر شود. بس نکته غیر حسن بباید که تا کسی مقبول طبع مردم صاحب نظر شود. این سرکشی که کنگره کاخ وصل راست، سرها بر آستانه او خاک در شود. حافظ چو نافه سر زلفش به دست توست، دم درکش ارنه باد صبا را خبر شود. گفتم غم تو دارم، گفتا غمت سرآید. گفتم که ماه من شو، گفتا اگر برآید. گفتم ز مهرورزان رسم وفا بیاموز، گفتا ز خوبرویان این کار کمتر آید. گفتم که بر خیالت راه نظر ببندم، گفتا که شبرو است او از راه دیگر آید. گفتم که بوی زلفت گمراه عالمم کرد، گفتا اگر بدانی هم اوت رهبر آید. گفتم خوشا هوایی کز باد صبح خیزد، گفتا خنک نسیمی کز کوی دلبر آید. گفتم که نوش لعلت ما را به آرزو کشت، گفتا تو بندگی کن کو بنده پرور آید. گفتم دل رحیمت کی عزم صلح دارد، گفتا مگوی با کس تا وقت آن درآید. گفتم زمان عشرت دیدی که چون سر آمد، گفتا خموش حافظ کاین قصه هم سرآید. بریم برای شعر بعدی. بر سر آنم که گر ز دست برآید، دست به کاری زنم که قصه سرآید. خلوت دل نیست جای صحبت اضداد، دیو چو بیرون رود فرشته درآید. صحبت حکام ظلمت شب یلداست، نور ز خورشید جوی بو که برآید. بر در ارباب بی مروت دنیا چند نشینی که خواجه کی به در آید. ترک گدایی مکن که گنج بیابی، از نظر رهروی که در گذر آید. صالح و طالح متاع خویش نمودند، تا که قبول افتد و که در نظر آید. بلبل عاشق تو عمر خواه که آخر باغ شود سبز و شاخ گل به بر آید. غفلت حافظ در این سراچه عجب نیست، هر که به میخانه رفت بی خبر آید. میریم برای شعر بعدی. دست از طلب ندارم تا کام من برآید، یا تن رسد به جانان یا جان ز تن درآید. بگشای تربتم را بعد از وفات و بنگر
کز آتش درونم دود از کفن برآید. بنمای رخ که خلقی واله شوند و حیران، بگشای لب که فریاد از مرد و زن برآید. جان بر لب است و حسرت در دل که از لبانش نگرفته هیچ کامی جان از بدن درآید. از حسرت دهانش آمد به تنگ جانم، خود کام تنگ دستان کی زان دهن برآید. گویند ذکر خیرش در خیل عشق بازان، هر جا که نام حافظ در انجمن برآید. نام شعر بعدی که میخوام براتون بخونم از اشعار زیباست که طالع اگر مدد دهد دامنش آورم به کف، گر بکشم زهی طرب ور بکشد زهی شرف. طرف کرم ز کس نبست این دل پر امید من، گرچه سخن همین برد قصه من به هر طرف. از خم ابروی توام هیچ گشایشی نشد، وه که در این خیال کج عمر عزیز شد تلف. آبروی دوست کی شود دستکش خیال من، کس نزد از این کمان تیر مراد بر هدف. چند به ناز پرورم مهر بتان سنگدل، یا ده پدر نمی کنن این پسران ناخلف. من به خیال زاهدی گوشه نشین و طرفه، مغشی ز هر طرف می زندم به چنگ و دف. بی خبرند زاهدان نقش بخوان و لااقل، مست ریاض محتسب باده بده ولا تخف. صوفی شهر ببین که چون لقمه شبهه می خورد، پار و دمش دراز باد آن حیوان خست علف. حافظ اگر قدم زنی در ره خاندان به صدق، بدرقه رهت شود همت چهنه نجف. نقد صوفی نه همه صافی بیغش باشد، ای بسا خرقه که مستوجب آتش باشد. صوفی ما که از ورد سحری مست شدی، شامگاهش نگران باش که سرخوش باشد. خوش بود گر محک تجربه آید به میان، تا سیه روی شود هر که در او غش باشد. خط ساقی گر از این گونه زند نقش بر آب، ای بسا رخ که به خونابه منقش باشد. ناز پرورده تنعم نبرد راه به دوست، عاشقی شیوه رندان بلاکش باشد. غم دی و دنی چند خوری باده بخور، حیف باشد دل دانا که مشوش باشد. دلق و سجاده حافظ ببرد باده فروش، گر شرابش ز کف ساقی مهوش باشد. شعر بعدی: خوش است خلوت اگر یار یار من باشد، نه من بسوزم و او شمع انجمن باشد. من آن نگین سلیمان به هیچ نستانم، که گاه گاه بر او دست اهرمن باشد. روا مدار خدایا که در حریم وصال، رقیب محرم و حرمان نصیب من باشد. همای گو مفکن سایه شرف هرگز، در آن دیار که طوطی کم از زغن باشد. بیان شوق چه حاجت که سوز آتش دل، توان شناخت ز سوزی که در سخن باشد. هوای کوی تو از سر نمی رود آری، غریب را دل سرگشته با وطن باشد. بسان سوسن اگر 10 زبان شود حافظ، چو غنچه پیش تواش مهر بر دهن باشد.
شعر بعدی: کی شعر ترانگیزت خاطر که حزین باشد، یک نکته از این معنی گفتیم و همین باشد. از لعل تو گر یابم انگشتری زنهار، صد ملک سلیمانم در زیر نگین باشد. غمناک نباید بود از طعن حسود ای دل، شاید که چو وابینی خیر تو در این باشد. هر کو نکند فهمی زین کلک خیال انگیز، نقشش به حرام ار خود صورتگر چین باشد. جام می و خون دل هر یک به کسی دادند، در دایره قسمت اوضاع چنین باشد. در کار گلاب و گل حکم ازلی این بود، کاین شاهد بازاری وان پرده نشین باشد. آن نیست که حافظ را رندی بشد از خاطر، کاین سابقه پیشین تا روز پسین باشد. زان یار دلنوازم شکریست با شکایت، گر نکته دان عشقی بشنو تو این حکایت. بی مزد بود و منت هر خدمتی که کردم، یارب مباد کس را مخدوم بی عنایت. رندان تشنه لب را آبی نمی دهد کس، گویی ولی شناسان رفتند از این ولایت. در زلف چون کمندش ای دل مپیچ، کانجا سرها بریده بینی بی جرم و بی جنایت. چشمت به غمزه ما را خون خورد و می پسندی، جانا روا نباشد خونریز را حمایت. در این شب سیاهم گم گشت راه مقصود، از گوشه‌ای برون آی ای کوکب هدایت. از هر طرف که رفتم جز وحشتم نیفزود، زنهار از این بیابان وین راه بی نهایت. ای آفتاب خوبان می جوشد اندرونم، یک ساعتم بگنجان در سایه عنایت. این راه را نهایت صورت کجا توان بست، کش 100,000 منزل بیش است در بدایت. هرچند بردی آهم روی از درت نتابم، جور از حبیب خوشتر کز مدعی رعایت. عشقت رسد به فریاد از خود به سان حافظ، قرآن ز بر بخوانی در 14 روایت. دلا بسوز که سوز تو کارها بکند، نیاز نیم شبی دفع 100 بلا بکند. عتاب یار پریچهره عاشقانه بکش، که یک کرشمه تلافی 100 جفا بکند. ز ملک تا ملکوتش حجاب بردارند، هر آنکه خدمت جام جهان نما بکند. طبیب عشق مسیح آدم است و مشفق، لیک چو درد در تو نبیند که را دوا بکند. تو با خدای خود انداز کار و دل خوش دار، که رحم اگر نکند مدعی خدا بکند. ز بخت خفته ملولم بود که بیداری، به وقت فاتحه صبح یک دعا بکند. بسوخت حافظ و بویی به زلف یار نبرد، مگر دلالت این دولتش صبا بکند. در نظربازی ما بیخبران حیرانند، من چنینم که نمودم دگر ایشان دانند. عاقلان نقطه پرگار وجودند، ولی عشق داند که در این دایره سرگردانند. جلوه‌گاه رخ او دیده من تنها نیست، ماه و خورشید همین آینه می‌گردانند. عهد ما با لب شیرین دهنان بست خدا، ما همه بنده و این قوم خداوندانند. مفلسانیم و هوای می و مطرب داریم، آه اگر خرقه پشمین به گرو نستانند. وصل خورشید به شب پره اعمی نرسد، که در آن آینه صاحب نظران حیرانند. لاف عشق و گله از یار زهی لاف دروغ،
عشقبازان چنین مستحق هجرانند. مگرم چشم سیاه تو بیاموزد کار، ورنه مستوری و مستی همه کس نتوانند. گر نیز همتگه ارواح برد بوی تو باد، عقل و جان گوهر هستی به نثار افشانند. زاهد ار رندی حافظ نکند فهم چه شد، دیو بگریزد از آن قوم که قرآن خوانند. گر شوند آگه از اندیشه ما مغچگان، بعد از این خرقه صوفی به گرو نستانند. آنان که خاک را به نظر کیمیا کنند، آیا بود که گوشه چشمی به ما کنند؟ دردم نهفته به ز طبیبان مدعی، باشد که از خزانه غیبم دوا کنند. معشوق چون نقاب ز رخ در نمی کشد، هر کس حکایتی به تصور چرا کنند؟ چون حسن عاقبت نه به رندی و زاهدی است، آن به که کار خود به عنایت رها کنند. بی معرفت مباش که در منیزید عشق، اهل نظر معامله با آشنا کند. حالی درون پرده بسی فتنه می رود، تا آن زمان که پرده برافتد چه ها کند. گر سنگ از این حدیث بنالد عجب مدار، صاحب دلان حکایت دل خوش ادا کنند. می خور که 100 گناه ز اغیار در حجاب، بهتر ز طاعتی که به روی و ریا کنند. پیراهنی که آید از او بوی یوسفم، ترسم برادران غیورش قبا کنند. بگذر به کوی میکده تا زمره حضور، اوقات خود ز بهر تو صرف دعا کنند. پنهان ز حادثان به خودم خوان که منعمان، خیر نهان برای رضای خدا کنند. حافظ دوام وصل میسر نمی شود، شاهان کم التفات به حال گدا کنند. 1000 دشمنم ار می کنند قصد هلاک، گرم تو دوستی از دشمنان ندارم باک. مرا امید وصال تو زنده می دارد، وگرنه هر دمم از هجر توست بیم هلاک. نفس نفس اگر از باد نشنوم بویش، زمان زمان چو گل از غم کنم گریبان چاک. رود به خواب 2 چشم از خیال تو هیهات، بود صبور دل اندر فراق تو حاشاک. اگر تو زخم زنی به که دیگری مرهم، وگر تو زهر دهی به که دیگری تریاک. به ضرب از سیفک قتلی حیاتنا ابدا، لآن روحی قد طاب ان یکون فداک. عنان مپیچ که گر میزنی به شمشیرم، سپر کنم سر و دستت ندارم از فتراک. تو را چنان که تویی هر نظر کجا بیند، به قدر دانش خود هر کسی کند ادراک. به چشم خلق عزیز جهان شود حافظ، گر بر در تو نهد روی مسکنت بر خاک. امیدوارم از این اشعار زیبا لذت برده باشید و هر موقع که دلتون گرفت یه حافظ باز کنید و باهاش همدلانه دمساز بشید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.